بسم الله الرحمن الرحیم. اوکی سو در ویدیو گذشته ما شما باردر لیاوت کار کردیم، یعنی یک فریم در یک فریم باردر لیاوت ایمپلمنت می باشه آلردی بای دیفالت سایز و از توسط باردر لیاوت ما میتونیم که در 5 ریجنز یک فریم بٹنز اد کنیم سایز به این شکل. خب حالا ما میگیم که نه این بٹن ها را ما به این رقم نمیخوایم که در یک ریجن یک بٹن باشه در دیگر ریجن دیگر بٹن. ما این را مثلا میخوایم که امی فریم ما به این رقم تنظیم شود. مثلا لیسه ما یک دیزاین یک کلکولیتر میخوایم، این را ما پاک میکنیم. سو مثلا ما میخوایم که این رقم باشه، لیسه این فریم ما است سایز. اینجا مثلا یک این رقم یک تکست فیلد باشه کج میشه. خب و اینجا این رقم بٹنز باشه سایز به شکل یک گرید سایز و اینجا چی باشه؟ تکست فیلد باشه و اینجا مثلا بٹنز 1 2 3 and so on سایز. سو حالا ایده یک فریم ما رقم کده میتونیم با یوزینگ سیت باوندز او زیاد وقت میگیره. از هر بٹن باید شما چی را فکس کنین، پوزیشنش را فکس کنین، سایز برش بدین، او کار مشکل میشه. ولی از توسط لیاوت منیجرز این کار یک کمی به ما آسان تر میشه سایز. ببینید که چی رقم. خب ما میم اول اینجا چی جور میکنیم؟ فریم جور کردیم. ما میخوایم که اینجا یک پنل هم جور کنیم سایز. سو به خاطر جور کردن پنل ما اینجا نوشته میکنیم جی پنل P1 is equal to new J panel سایز. خب و این بٹن ها را ما اوسو میکنیم، اینی را ما پاک میکنیم صحیح است. خب یک تک که ما ببینیم که امیز این ریجنش چیست؟ 1 است. این ریجن با نام نارت است سایز. نارت هم ما میمانیم و سنتر هم میمانیم سایز. خب حالا سعی کو پنل ما جور کردیم. this is J panel و ای P1 ما یک رنگ میتیم که به ما معلوم شد. P1 dot set background color dot مثلا color dot blue right. خب سعی کو ای J panel یک کلاس است، ای هم یک کنتینر است. it can also contain data سایز. و ما به این بک‌گراند کلر دادیم که معلوم شود که این فریم به دو بخش تقسیم شده. سو لیتس خب حالا سایکو فعلا نیست. به خاطر چی؟ به خاطر که این پنل ما ده فریم اد نکردیم. پنل خود جور شد ولی این پنل ما ده کجا میخوایم؟ ما اینو ده فریم میخوایم. ده کجا؟ ده اینجا ما نامی P1 نوشته میکنیم که ما این پنل اد میکنیم در رجستریشن فارم. ده کدام بخش؟ ده سنتر اد میکنیم. میبینید حالا در سنتر به ما مکمل فریم سایز کو او دیگه بخشایش ما ندادیم، ایست و وست و ساوت ما ندادیم. وقتی که ایست و ساوت و ای دیگه بخشایش نبی باشه، هر کامپوننتی که در سنتر می باشه او مکمل جای را میگیره. فهمیدید؟ مثلا اگر اینجا ما نوشته کنیم registration dot add و اینجا مثلا نوشته کنیم B2 کاما border layout دات border layout دات مثلا ایست ما دادیم. آن سنتر ایستش نمیگیره به خاطر که ایست ما دیفاین کردیم که ایست چی می باشه. you see آن سنتر ای طرف گرفته. اگر اینجا ما چیز دیفاین کنیم با سنتر او هم نمیگیره. ولی اگر دیفاین نمی باشه با سنتر مکمل چی را میگیره؟ هر ریجنش میگیره سایز. خب اینجا ما بازی امپورتس هم کردیم. ببینیم که با باردر لیاوت ما باید ای پکیج امپورت کنیم، با کلر باید ای پکیج امپورت کنیم سایز و با سوینگ آلردی ما شما ایره امپورت کردیم. خب میم خب حالا پنل ما اد کردیم. حالا ما میخوایم که ای بٹنا مثلا B1 هم ما از اینجا پاک میکنیم. در نارت ما یک تکست فیلد اد میکنیم. در نارت ما چی اد میکنیم؟ تکست فیلد. سو وقتی که ما تکست فیلد اد میکنیم اول ما باید اینجا
یک تکست فیلد جور کنیم. صحیح. سو ما تکست فیلد که جور میکنیم یک کلاس از به نام j text field tx1 is equal to new j text field. صحیح. و اینجور. صحیح. خوب حالا اینجا ما میایم این تکست فیلد ما در کجا اد میکنیم؟ the north. صحیح. سو نوشته میکنیم registration dot add ای در فریم اد شوه در کجا اد شوه tx1 اد شوه در کجا اد شوه border layout dot north. صحیح. در north اد شوه. سو ببینید اگر آره ما پروگرام رن کنیم اینجا به ما یک چی دیسپلی شده؟ یک تکست فیلد پیدا کرده. این ما تکست داده میتونیم. صحیح. خب و این حالا در نورد اد شد. ما میخوایم که این دیگه بٹنا در سنتر بیایه. اینجا در سنتر بیایه. سو اینا رو ما باید در کجا اد کنیم؟ در سنتر حالی چی وجود داره؟ در پنل وجود داره. پنل در کجا اد شده؟ در رجیستریشن اد شده. سو این بٹنا رو ما باید در رجیستریشن اد نکنیم. این بٹنا رو ما باید در پنل اد کنیم. بخاطر اینکه وقتی که در پنل اد شد پنل خود در کجاست؟ پنل خود در فریم است. صحیح. سو بٹن در پنل اد میشه. پنل در کجا اد شده؟ در فریم اد شده. سو ما میجا نوشته میکنیم نام پنل چیست؟ p1 dot add. خب چی اد میکنیم؟ b1 اد میکنیم. صحیح. بعد از اون میایم p1 dot add b2 را اد میکنیم. p1 dot add b3 را اد میکنیم. p1 dot add b4 اد میکنیم and p1 dot add b5. صحیح. let's see پروگرام ما رن میکنیم. صحیح. این به شکل چی آمده؟ به شکل یک لاین آمده و دیفالت لیاوت جی پنل کی است؟ دیفالت لیاوت جی پنل ای فلو لیاوت می باشه. فلو لیاوت چی است؟ فلو لیاوت کامپوننتس در یک لاین تنظیم میکنه. مثلا اگر ما میخوایم که نه ای به ما به شکل رو و کالمز دیسپلی شود ای بٹنز، ما باید لیاوت پنل تغییر بدیم. صحیح. سو لیاوت پنل ما چی رقم تغییر میتیم؟ به این رقم تغییر میتیم. صحیح کو ای جی پنل از ما اینجا جور کردیم. ما میگیم که p1 dot ای لیاوت ای باید تغییر بکنه. چی رقم تغییر بکنه؟ p1 dot set layout. لیاوت شما تغییر میکنیم. خب کدام لیاوت داشته باشه؟ نیو لیاوت. نیو کدام لیاوت داشته باشه؟ مثلا گرید لیاوت داشته باشه. گرید یک لیاوت دیگه است. گرید لیاوت. و این را ما ایمپورت میکنیم. پکیجش ایمپورت نیست، سو ما یک ایمپورت میکنیم. سو گرید لیاوت. صحیح کو حالا ما میگیم که جی پنل باید لیاوت گرید داشته باشه. امی بٹن ها را به شکل گرید تنظیم کنه. لیتس رن دیس پروگرام کی چی میشه؟ خو ای جی وای ریفرش نمیشه. ببینین که به این شکل با گرید تقسیم کرده. یک رو است در یک رو مکمل کامپوننتس چی کرده؟ تقسیم کرده. و اینجا چی است؟ با ما یک تکست فیلد دیسپلی شده. حالا ما میخوایم که این گرید رقم نباشه که در یک رو باشه. باید این گرید دو روز داشته باشه و دو کالمز داشته باشه. باز ما یک دیگه کنسترکتورش کال میکنیم از این گرید لیاوت. صحیح که این دو روز داشته باشه و دو کالمز داشته باشه. ببینید الان ما پروگرام رن کنیم. اگین صحیح کنیم. این دو روز داره و چند کالمز داره؟ 3 کالمز. بخاطر که 5 است نه، سو مجبور کی دیگه هم اد کنم. سو مثلا ما اینجا یک بٹن دیگه جور میکنیم. j button b6 equal to new j button. wait a minute again 6.
سیس و یکم سایز ای فریم هم کم میکنیم زیاد کلان است مثلا ایره 200 and size no 300 خب let's run this now ببینیم که ای به شکل گرید اد شده خب او دیگه بٹن ما در پینل اد نکردیم ای بٹن 6 جور کردیم و ایره در پینل اد نکردیم سو p1 dot add button 6 ایره هم ما در پینل اد کردیم و یک فانکشن است به نام registration dot registration dot registration dot خب یک فانکشن است که می جی آی را ریفرش میکنه و ضرورت نمی باشه که ما او را یک دفعه اکسپند کنیم این رقم او را ما میبینیم سعی کنین آلی ای دیتا که است سوری ای کامپوننتس که است با شکل چی اد شده با شکل گرید اد شده you see مثلا اگر ما یک سه تا بٹنز دیگه هم اد کنیم like this for example control C control V so you can also add them in the panel و ای بٹنا باید the panel add show size so p1 dot add b7 p1 dot add b8 and p1 dot add b9 let's see now you see که به این شکل آلی بٹنز به شکل گرید اد شده سایز سو ما اگر ایره 3 بکنیم همی گریده سایز که 3 روز باشه 3 کالمز باشه این فانکشن زیادم رفته خیر رو ما میبینیم و با شما میگیم خب ببینن آلی به این شکل آمده سایز 1 2 3 4 5 6 7 8 9 سایز سو ما میتونیم که بالای ای بٹنز وقتی باز کلیک میکنیم یعنی ایونت هم برش دیفاین کنیم که چی شوه خب فعلا و شما نخواندیم سایز یعنی ما شما کمباین کردیم چرا کمباین کردیم دو لیاوت کمباین کردیم که با فریم بوردر لیاوت دادیم باز دو فریم یک پنل اد کردیم و با پنل چی دادیم گرید لیاوت دادیم یعنی ما میتونیم که این رقم با مختلف کنتینرز دیفرنت چی را بتیم لیاوت بتیم این یک دیگه چی هم داره کنسترکتر هم داره که مثلا در بین بٹنز اگر شما فاصله میدین مثلا با اندازه دو یعنی ما فاصله بتیم ببینین که حالا اینجا فاصله می باشه این در بین بٹنز چی است یک کم فاصله وجود داره صحیح از طرف بالا هم و از طرف لفت هم خب this was the lecture of how to use layout manager size so مسلایدش ما همراهتان شریک میکنیم که layout manager چیست و مکمل تشریح شده و این کار عملی شما به شما نشان دادیم که layout managers به خاطر چی استفاده میشه و چه رقم استفاده میشه صحیح و پس از این شما به شکل drag and drop GUI را جور میکنیم صحیح so it will start from the next video so see you in the next video take care